بعدش گریهش گرفت. من میدونم برای چی گریه میکرد. برای چی گریه میکرد؟ برای اینکه الان دلش برای ما دوتا تنگ شده. تو پانسیون زندگی میکنه. آره میدونم. خب برو ببینش. هر روز؟ آره هر روز. گفت ببخشید. وقتی گوشی رو قطع میکرد گفت به بابات بگو ببخشید. شما میگفتیم وقتی یکی عذرخواهی کنه دعوا تمومه. به شما زنگ زده بود؟ آره زده بود. بهتون نگفت ببخشید؟ چرا گفتش؟ خب بعدش؟ بعدش چی؟ وقتی عذرخواهی کرد دعوا تموم شد؟ وقتی که بزرگ شدی میشونم تو بهت میگم که من و اون هیچ دعوایی با هم نداشتیم. ما با هم دیگه یه ارتباط قوی داشتیم که قطع کردن اون ارتباط گناهه. وقتی اشتباه میکنن میگن ببخشید. وقتی گناه کنن با ببخشید گفتن نمیشه بخشید. یعنی هیچ وقت نمیبخشیدش؟ همون روزی که فراموشش کنم همون روزم بخشیده میشه. خب فراموشش کنید بابا، لطفاً.